بچه‌ها سلام، خوش اومدید به چنل من. امیدوارم که حال همتون خوب باشه. آقا امروز می‌خواستم باهاتون راجع به هزینه‌ها و خرج و مخارج توی کشور برزیل و مخصوصا شهر کوریچیبا صحبت بکنم باهاتون. این خرج و مخارج توی شهرهایی مثل سائوپائولو یا فلوریاناپولیس امکان داره یه ذره بالاتر باشه چون اونجا شهرهای گرونتریه. ولی تا جایی که بشه سعی می‌کنم همه چیزو براتون بگم با جزئیات و اگه چیزی جا موند شما توی کامنت ها میتونید بپرسید، من همه رو بهتون جواب میدم. و این ویدیو رو هم برای دوستاتون، کسایی که میخوان مهاجرت بکنن، حتما بفرستین چون میتونه خیلی به دردشون بخوره. مرسی. بچه‌ها خرج و مخارج توی برزیل به این بستگی داره که شما بخواید چه چیزی تهیه بکنید و خودتون چجوری خرج بکنید توی یک ماه. اینجا همه چیز بستگی به این داره که بخواید جنس با کیفیت بگیرین یا جنس بی کیفیت بگیرین. البته جنس بی کیفیت اینجا خیلی وجود نداره و برای هر چیزی که شما بخواید بخرین، از خورد و خوراک گرفته تا پوشاک، کیفیت‌های مختلفی وجود داره. یعنی شما هم میتونید جنس گرون بخرید، هم میتونید جنس ارزون بخرید. این دیگه بستگی به بودجه شما و شرایط زندگیتون داره. و بچه‌ها قیمت‌هایی هم که من میگم یه چیز تقریبیه، یعنی امکان داره یه مقدار بالاتر باشه و یه مقدار پایین‌تر باشه. ولی جنسایی که اینجا قیمتاش ارزون‌تره دلیل بر این نیست که جنسای بی کیفیتی باشه. بچه‌ها جنسای وارداتی اینجا قیمتش خیلی بالاتر از جنسایی که برای خود برزیله. یعنی شما اجناس خود برزیل رو از نظر اجناسی که برای خورد و خوراک هستش میتونید اونا رو بگیرید که قیمتش خیلی پایین‌تره و کیفیتش هم واقعا تفاوتی نداره. حتی تو یه سری چیزا کیفیتش بالاتر هم هست چون تازه‌تر و بالاخره برای خود برزیل و با اینجا سازگارتره یه جورایی. بچه‌ها در مورد خورد و خوراک من یه ویدیو قبلا درست کرده بودم که تمام اجناس سوپرمارکت و قیمتش رو تبدیل کرده بودم براتون و اگه می‌خواید بدونید هر چیزی که توی سوپرمارکت هست چه قیمتی داره، این ویدیویی که اینجا هست رو میتونید ببینید تا کامل با جزئیات دستتون بیاد که اجناس اینجا چه قیمتی هستن. پوشاک چون چیزی نیست که آدم ماهیانه خرید بکنه، من قیمت چند تا چیز رو بهتون میگم که تقریبی دستتون بیاد که هر چیزی چه قیمتی داره. مثلا شلوار جین قیمتش از $30 شروع میشه بالا و شما مثلا با $40 میتونید یه شلوار جین خیلی خوب و با کیفیت از برندهای خود برزیلی بگیرید. تیشرت از $10 شروع میشه به بالا و قیمتایی که من حداقل میگم چیزی نیست که کیفیت بدی داشته باشه و کیفیتش خوبه و با $20 میتونید یه تیشرت مثلا خیلی با کیفیت و برند بخرید. لباس زیرم از $4-5 شروع میشه به بالا برای مثلا چیزایی مثل جوراب و شورت و اینجور داستانا. کتونی هم از $40-50 به بالا شروع میشه و با $50-60 مثلا شما میتونید یه کتونی خوب بخرین که کیفیت خوبی داره و برندها هم اینجا یه مقدار گرونه به خاطر داستان مالیات و حالا حمل و نقلش چون از کشورهای دیگه میاد. کتونیای مثلا مثل نایک، آدیداس و حالا برندهای خیلی گرونتر قیمتش یه ذره بالاتر از کشورهای دیگه هستش. بچه‌ها هزینه اجاره خونه و مسکن به این ربط داره که شما کدوم شهر باشین و خونتون متراژش چقدر باشه، داخل شهر باشه، از شهر یه مقدار فاصله داشته باشه، هزینه جانبی چقدر داشته باشه و از این جور داستانا. مثلا توی شهر کوریچیبایی که من زندگی میکنم شما میتونید یه خونه 50 متری رو که یه مقدار از شهر فاصله داشته باشه با قیمت $1,500 که تقریبا میشه $200 اجاره بکنید ماهیانه. اتاق هم میتونید بچه‌ها اجاره بکنید، یعنی مثلا همخونه بشید با کسی و قیمتش خیلی کمتره. ولی توی شهرهایی مثل سائوپائولو و فلوریاناپولیس که شهرهای گرونی هستن این هزینه مقدار بیشتر میشه و حدود $400-500 ماهیانه هزینه‌تون میشه. بچه‌ها هزینه آب برای هر 2 نفر تقریبا یه حدود $20 میشه ماهیانه و برای خانواده‌ای که 3-4 نفر هستن دور و بر $50-60. چون اینجا هوا خیلی گرمه و مردم روزی 2 بار هم حموم میرن چون عرق میکنن و یه جوریه که شما 100% روزی 1 بار رو باید حموم برین. هزینه برق هم تقریبا همون $20 میشه در ماه و هزینه گاز هم بچه‌ها اینجا 2 مدل وجود داره. یه مدل هست که مردم کپسول گاز دارن توی خونشون، میان براشون کپسولاشون رو پر میکنن و یه مدل هم هست که حالا لوله کشی گاز هستش و اون هزینه‌اش یه مقدار بالاتره و خونه‌هایی که بیشتر آپارتمانی هستن یا توی برج هستن اون خونه‌ها اینجوریه که لوله کشی گاز دارن. بقیه خونه‌ها معمولاً کپسول هستش و هزینه گازی که لوله کشی هم باشه برای هر 2 نفر تقریباً یه چیزی حدود $40 میشه.
بلیت اتوبوس قیمتش تقریبا 6 ریاله که میشه یه سی حدود $1 و مثلا 50 سنت برای رفت و آمدهای شهری. و کسایی هم که بالای 60 سال هستن و برزیلی هستن و پاسپورت برزیلی دارن، این حمل و نقل مجانیه و بهشون یه کارتی میدن ماهیانه که با اون کارت میتونن استفاده کنن از اتوبوس و حالا هر جایی که میخوان برن. بیمه ساختمون تقریبا قیمتش $20 هستش ماهیانه. برای بیمه آتش سوزی یا بیمه مثلا طوفان و این داستانا، چون یه چیزی که زیاد اتفاق نمیفته، واسه همین قیمتش یکم پایین‌تر از بیمه‌های دیگه هستش. بیمه درمانی نسبت به سن و سال قیمتش فرق میکنه و تقریبا ارزون ترینش از ماهیانه $40 شروع میشه و میره به بالا. و وقتی هم که میخوان شما رو بیمه بکنن، شما رو معاینه میکنن که مریضی نداشته باشین و در اون صورت بیمتون میکنن. کسایی که بالای 60 سال هستن، این هزینه ماهیانه بیمهشون فرق میکنه و ایستی حدود $100 تقریبا هستش که این هزینه بالاییه. اما اکثر آدما توی برزیل بیمه دولتی هستن و هزینه دارویی و درمانشون رو بیمه میده و تقریبا فقط 30% کسایی هستن که بیمه‌های شخصی هستن و خودشون رو بیمه کردن. و هزینه داروخانه و دارو و چیزایی هم که بخوام بگیرن همش مجانیه برای کسایی که برزیلی هستن و فقط یه سری بیماری‌های خاص، چیزایی که داروهاش خاصه، اونا رو باید هزینه‌شو بدن که اونا هم هزینه‌اش کمتره نسبت به خیلی از جاها. بیمه ماشین هم بستگی به نوع ماشین و اینکه جدید قدیمیه فرق میکنه و برای ماشین‌های جدید و مدرن یه حدود $400 در ماه هستش. و این بیمه هم اینجوریه که شما اگه مشکلی برای ماشینتون یا تصادف پیش بیاد، همه کاراشو 0 تا 100 براتون انجام میدن و اگه ماشینتون اصلا کلا دزدیده بشه، تمام هزینه‌هاشو همه رو میدن و هیچ مشکلی برای شما نداره و داستانای رفت و آمد و پیگیری کردن و این داستانا رو نداره و خودشون همه کار رو برای شما انجام میدن. بچه‌ها در مورد اینترنت هم اینجا 2 مدل اینترنت وجود داره، یکی 5G یکی 4G. اینترنت 5G هزینهش تقریبا یه حدود $40 در ماه میشه و سرعت بسیار بالایی داره و اگه یه مودم خوب بگیرین میتونین حتی تا 2 تا خونه هم، هر چند تا آدمی که هستین، مثلا 5-6 نفر هم هستین، استفاده بکنین و سرعتش خیلی بالاست. و اینترنت 4G هم سرعتش یه مقدار پایین‌تره و هزینه‌ش هم پایین‌تره. اینترنت‌های خونگی سرعتش نسبت به اینترنت‌های موبایل خیلی بالاتره و اینترنت‌های موبایل یه ذره سرعت اینترنتش پایینه. یه ویدیو هم راجع به اینترنت و سرعت اینترنت حتما به زودی درست میکنم و کامل توش براتون توضیح میدم که سرعت اینترنت چجوریه و مثلا موبایل و خونه چقدر با هم تفاوت داره. در مورد بنزین، بچه‌ها هزینه هر لیتر بنزین اینجا تقریبا $1.50 که یه مقدار هزینه بالاییه و 2 مدل سوخت اینجا وجود داره، یکیش اتانوله، یکیش بنزینه و خیلی از مردم از سوخت اتانول استفاده میکنن که قیمتش خیلی کمتر از بنزینه. اما اگه ماشین خوب و مدرنی دارین، من بهتون پیشنهاد میدم که حتما از بنزین استفاده بکنید و از سوخت اتانول استفاده نکنید. بچه‌ها هزینه موبایل هم باز بستگی به این داره که شما چقدر از موبایلتون در ماه استفاده بکنید، اما تقریبا یه حدود $20 در ماه میشه و یه سیم کارت هایی هم وجود داره که هزینه‌اش کمتره. مثلا سیم کارتی که من گرفتم اسم برندش تیم هستش و هزینه‌اش تقریبا یه چیزی حدود $10 در ماه میشه که شامل اینترنت هست، ولی خب حجم اینترنتش تا 3 گیگه، خیلی زیاد نیست و شما اگه بخواین حجم بیشتری مصرف بکنید باید پول بیشتری بدید. بچه‌ها در مورد هزینه باشگاه اینجا تقریبا یه چیزی حدود $20 هستش در ماه. باشگاه‌هایی هم وجود داره که هزینه‌اش بالاتر باشه، ولی باشگاهی هم که هزینه‌اش $20 یه باشگاه خوب و کاملا مدرنه و همه چی داره و شما میتونید راحت ورزش بکنید و ورزش‌های مختلفی هم داره، حالا فقط بدنسازی نیست، پیلاتس داره، کراسفیت داره، همه چی داره که شما بتونید استفاده بکنید. و باشگاه‌های مدرن‌تر و بزرگتر و حالا یه ذره به قول معروف حرفه‌ای‌تر میتونه از $20 یه مقدار بالاتر باشه هزینه‌اش. بچه‌ها برزیلیا خیلی رستوران میرن و شاید در هفته مثلا تا 4-5 بار هم برای ناهار یا شامشون برن رستوران و این اصلا جزء فرهنگشونه و شما هم اگه برزیل بیاین مجبور هستین که با این فرهنگ سازگار بشین. و اگه خواستین که رستوران برین، اینجا رستوران‌ها یه جوریه که مدل‌های مختلف و کلاس‌های مختلف با قیمت‌های مختلف داره. مثلا شما اگه یه بشقاب غذایی که شامل حالا گوشت یا مرغ یا ماهی، در کنارش برنج و لوبیا و سیب زمینی میشه،
توی رستوران معمولی توی خیابون بخورین هزینهش تقریبا این حدود 4-5 دلار تا 8 دلار میشه، ولی اونو اگه توی فود کورت بخوایم بخورین هزینهش خیلی بالاتر میشه. و برندهای اینترنشنال مثل حالا KFC، مکدونالد یا پیتزا هات اینجا هزینه‌هاش یه مقدار بالاتره. و پیشنهاد من به شما اینه که برزیل اومدین خیلی دنبال برندهای اینترنشنال نباشین، چون برندهای خود برزیلی که حالا پیتزا و برگر و از اینجور چیزا دارن هم کیفیتش خیلی بالاتره و هم خیلی خوشمزه تره. حتما سعی کنید که برندهای خود برزیلی رو تست بکنید. بچه‌ها من دارم سعی میکنم در مورد تمام اطلاعات برزیل برای شما ویدیو درست بکنم برای کسایی که میخوان مهاجرت بکنن و ویدیوهای بعدی هم در مورد درآمدها و حالا خوبی‌ها و بدیهای برزیله. پس حتما چنل رو سابسکرایب بکنید اگه میخواین از این ویدیو اطلاع داشته باشین و ویدیوها رو هم لایک بکنید که یوتیوب اونا رو بیشتر پیشنهاد بده و به کسایی که احتیاج دارن بتونن ویدیو رو ببینن، چون خیلی میتونه براشون مفید باشه. و هر سوالی هم که دارید میتونید کامنت بذارید، من همه رو کامل جواب میدم. و اگه پیشنهادی هم دارید و میخواید راجع به موضوع خاصی ویدیو براتون بسازم به من توی کامنت ها بگید یا توی نظرسنجی‌هایی که میذارم شرکت بکنید که من دقیقاً همون ویدیو و همون موضوع رو براتون اطلاعاتش رو جمع‌آوری کنم و ویدیو براتون بسازم. مرسی.